آن دسته از مردم اسکاندیناوی که وایکینگ بودند بسیاری از اروپای غربی و روسیه را فتح یا غارت کرده و در قرن نهم و دهم با سریع و پایدار شدن کشتیرانی تصمیم گرفتند به غرب سفر کنند، نه برای غارت بلکه برای اسکان در سرزمین‌های جدید. وایکینگ ها از جزایر بریتانیا به جزایر شتلند و فارو و پس از آن به ایسلند رسیدند. کمی بیش از 100 سال بعد یک شخصیت معروف به نام اریک سرخ که به دلیل کشتن یک مرد به ایسلند تبعید و سپس از آنجا هم اخراج شده بود، گرینلند را کشف و مهاجران را در حدود سال 985 به آنجا هدایت نمود. مانند بسیاری از اتفاقات تاریخ بشر، اولین بازدید وایکینگ ها از آمریکای شمالی تصادفی بود. اولین مشاهده دنیای جدید توسط یک اروپایی احتمالاً در حدود سال 986 میلادی رخ داد. زمانی که یک وایکینگ به نام بیارنی هریولفسون از ایسلند برای دیدار با پدرش که با اریک سرخ به گرینلند رفته بود راهی آنجا شده، اما کشتی در اثر طوفان از راه گرینلند منحرف گردید. هریولفسون دنیای جدیدی پوشیده از درختان و کوهها را دید، اما تحت تأثیر قرار نگرفت و هرگز پا به آنجا نگذاشت. حدود 15 سال بعد پسر اریک سرخ به دنبال مکانهای گزارش شده توسط هریولفسون میگشت. نام او لیف اریکسون، معروف به لیف خوششانس بود. لیف در لابرادور کنونی بخشی از نیوفاندلند کانادا فرود آمد. لیف با اشتباه گرفتن توت‌های فصلی با انگور این منطقه را وینلند نامید. او زمستان را در سرزمین جدید گذراند و سپس برای تصدی مشاغل خانوادگی که مستعمراتی در گرینلند تأسیس کرده بودند آنجا را ترک کرد. برادرش توروالد سال بعد از وینلند دیدن کرد. توروالد با ساکنان محلی درگیر شد و بدین ترتیب او اولین اروپایی بود که توسط بومیان آمریکای شمالی کشته شد. وایکینگ ها بومیان را اسکرلینگ می نامیدند، اصطلاحی تحقیرآمیز به معنای کوتوله ها. پس از مرگ او خدمه توروالد به گرینلند بازگشتند. قرار بود اسکان بعدی وایکینگ ها به رهبری شوهر خواهر لیف به نام تورفین کارل سفنی دائمی باشد. یک گروه متشکل از 3 کشتی، تعدادی گاو و حدود 160 نفر از جمله چند زن یک مستعمره ایجاد کردند. مهاجرنشین کارل سفنی 3 سال دوام آورد. مشکلات با بومیان که مزیت عددی زیادی داشتند و همچنین دارای سلاح‌هایی بودند که با وایکینگ ها برابری می‌کردند، نزاع‌های ناشی از تعداد زیاد مردان و کمبود زنان در مستعمره سرانجام وایکینگ ها را از پا درآورد. آنها با کشتی به گرینلند بازگشتند و تا سال 1020 میلادی اکثر محققان موافقند وایکینگ ها از آمریکای شمالی دست کشیده بودند. زیرا خطوط تدارکاتی به وطنشان طولانی، سفرهای رفت و برگشت خطرناک و بومیان غیر دوستانه بودند. اسکاندیناویایی ها ظاهراً احساس می‌کردند که سرزمین جدید ارزش این مشکلات را ندارد. داستان‌های سفرهای وایکینگ ها به خوبی در سراسر اروپا منتشر شده بود. با این حال کشورهای دیگر که گرفتار مشکلاتی مانند طاعون بودند برای تقریباً 500 سال آماده نبودند که به سمت غرب سفر کنند. برای چندین دهه برخی محققان به دنبال اثبات این بودند که شخصی غیر از بومیان آمریکا و وایکینگ ها از دنیای جدید در دوران پیش از کلمبیا بازدید کرده است. نظریه ها و فرضیات از یک گوشه‌نشین یهودی به نام مابا که ظاهراً در غاری در شرق اوکلاهاما در زمان مسیح زندگی می‌کرد تا شاهزاده مادوک، یک نجیب زاده ولزی تبعیدی که طبق داستان مستعمره‌ای را در جایی که جورجیا کنونی است ایجاد کرد متفاوت است. داستان‌های فراوان دیگری هم هست. راهبان بودایی که به کالیفرنیا سفر کردند، مصری‌هایی که از جنوب شرقی بازدید نمودند و البته فرازمینی‌هایی که باند فرود را در پرو ساختند. اما هیچ یک از شواهد برای هیچ یک از این موارد تاکنون قطعی نشده است، حداقل برای اکثر مورخان. حتی اگر افراد دیگر به دنیای جدید سفر کرده باشند، آنها مانند وایکینگ ها هیچ تأثیر قابل توجهی بر آنچه قرار بود در آمریکا اتفاق بیفتد نداشتند. برای قرنها مردم اروپا راهی برای نگهداری غذا نداشتند به جز نمک زدن آن که چندان آن را خوش‌طعم نمی‌کرد. با این وجود زمانی که اروپایی‌ها در طول جنگ‌های صلیبی در خاورمیانه می‌جنگیدند، مسیرهای تجاری زمینی ایجاد کردند که قفسه کاملی از ادویه‌ها را تامین می‌کرد. دارچین از سیلان، فلفل از هند و میخک از جزایر ملوک. آنها همچنین به ابریشم چینی و ژاپنی علاقه نشان دادند و طلا و فلزات گرانبهای شرق را دوست داشتند. اما در سال 1453 امپراتوری ترکیه قسطنطنیه استانبول کنونی را که پایتخت امپراتوری روم شرقی و محل تلاقی مسیرهای تدارکاتی زمینی بود فتح کرد.
ترک‌ها مسیرها را بستند و اروپایی‌ها مجبور شدند به فکر یافتن مسیر دریایی برای بازگشایی تجارت بیفتند. کشورها اختلافات فئودالی قرون وسطی را کنار گذاشته و متحد شدند. به عنوان مثال در اسپانیا 700 سال جنگ بین اسپانیایی‌ها و مورها اعرابی از شمال آفریقا سرانجام در سال 1492 میلادی به پایان رسید و یک ازدواج دو قلمرو بزرگ کشور را متحد کرد. اروپا نیز به سرعت به سوی رنسانس گام برمی‌داشت. مردم شروع به باور به قدرت فرد برای تغییر دادن اتفاقات کرده بودند و تمایل بیشتری به استفاده از فرصت‌ها داشتند. پرتغالی‌ها یکی از بهترین دریانوردان و ملوانان جهان در آن زمان به سمت اقیانوس اطلس و سواحل آفریقا پیش می‌رفتند. بارتولومئو دیاس کاشف پرتغالی زمانی که در سال 1488 میلادی به جایی رسید که دماغه امید نیک نامید، متوجه وجود یک مسیر دریایی به هند از پایین نوک آفریقا شد. در همین حال کاوشگران دیگری که می‌دانستند زمین به شکل کره است، در فکر رسیدن به هند و شرق با عبور از اقیانوس اطلس به سمت غرب رفتند. یکی از آنها کریستوف کلمب نام داشت. بسیاری از روایت‌ها کریستوف کلمب را وسواس، مذهبی، سرسخت، متکبر، جذاب و خودخواه با موهای بلند مایل به قرمز که در 30 سالگی سفید شده بود توصیف کردند. او همچنین یک بازرگان عالی بود. کلمب در سال 1451 میلادی در ژنوا ایتالیا به دنیا آمد و پسر یک بافنده بود. کلمب علاوه بر این که با برادرش یک تجارت موفق نقشه‌نگاری را اداره می‌کرد، یک ملوان درجه یک بود. او همچنین متقاعد شده بود که بلیت شهرت و ثروت او به یافتن مسیری غربی به هند بستگی دارد. از دهه 1470 کلمب و برادرش شروع به گشت و گداز در پایتخت‌های اروپایی کردند و به دنبال کشتی و پشتوانه مالی برای ایده خود بودند. خواسته‌های او گزاف بود. در ازای خدماتش کلمب خواستار عنوان دریاسالار اقیانوس‌ها و 10% از کل غنایمی بود که پیدا می‌کرد و همچنین این خواسته را داشت که فرمانداری هر سرزمینی را که کشف می‌کرد به وارثانش واگذار کند. در سال 1486 کلمب به اسپانیا رفت. ملکه ایزابلا مانند سایر حاکمان اروپایی به او نگفت، اما کمیسیونی را برای بررسی این ایده منصوب کرد و تصمیم گرفت تا کلمب را در فهرست حقوق و دستمزد قرار دهد. این مدت 6 سال طول کشید. در نهایت ایزابلا متقاعد شده بود که واقعاً ریسک زیادی نمی کند، زیرا احتمال اینکه او باز نگردد بسیار بالا بود. بنابراین در ژانویه 1492 میلادی موافقت خود را اعلام کرد. تا حدی به دلیل خطا و تا حدودی به دلیل خیال پردازی، کلمب فاصله تا هند را بسیار کوتاه در تخمین زد. پس از یک سفر حدوداً 5 هفته‌ای او و خدمش که در مجموع 90 نفر بودند در حدود ساعت 2 بامداد در 12 اکتبر 1492 به یک خشکی رسیدند. جزیره‌ای در بهاما که او آن را سان سالوادور نامید. بر اساس گزارش زندگی نامه نویس معاصر بارتولوم دلاس کاساس، کریستوف کلمب در مورد ملاقاتش با بومیان آمریکا اینگونه می‌نویسد: برای جلب دوستی و محبت آن قوم و چون متقاعد شده بودم که گرویدن آنها به ایمان مقدس ما با عشق بهتر از زور ترویج می‌شود، به برخی از آنها کلاه قرمز و چند رشته مهره‌های شیشه‌ای تقدیم کردم. آنها باید خدمتگزاران خوب و بسیار باهوشی باشند، زیرا می‌بینم که آنها خیلی سریع آنچه را که به آنها می‌گویم تکرار می‌کنند. اعتقاد دارم که آنها به راحتی مسیحی خواهند شد، زیرا به نظر می‌رسد که فرقه‌ای ندارند. با 50 مرد همه را می‌توان مطیع نگه داشت و به انجام هر کاری که می‌خواهی وادار کرد. آمریکو وسپوچی ایتالیایی بود که در اسپانیا ساکن شد و به تامین سفرهای کلمب کمک کرد. او سپس چندین سفر به آمریکای جنوبی تحت فرماندهی یکی از ناخداهای کلمب داشت. در سال 1504 نامه‌های تا حدی اغراق‌آمیز وسپوچی در مورد آنچه او دنیای جدید می‌نامید در سراسر اروپا چاپ شد. یک نقشه‌نگار آلمانی به نام مارتین والد سیمولر نامه‌ها را خوانده و تحت تأثیر قرار گرفت و در سال 1507 تصمیم گرفت به افتخار وسپوچی سرزمین‌های جدید و عظیم که در نقشه‌هایش کشیده بود را آمریکا بنامد. کلمب سپس به کوبا رفت و در آنجا موفق به یافتن ادویه و کمی طلا گردید. کشتی سانتا ماریا در شب کریسمس 1492 در راه جزیره‌ای به نام هیسپانیولا یعنی جمهوری دومینیکن و هایتی امروزی با یک صخره برخورد کرد. بنابراین کلمب با 2 کشتی دیگر خود به اسپانیا بازگشت. مردم آنقدر مشتاقانه از بازگشت او استقبال کردند که کلمب در دومین سفر خود به هیسپانیولا 17 کشتی و بیش از 1200 مرد داشت. اما این بار نیز ناامید گردید
بومیان پس از اینکه مردانش بیش از حد طلاها و زنان محلی را رو بودند، دیگر به او به عنوان یک تاجر اعتماد نداشتند. بدتر از آن، اکثر مردانی که فقط برای طلا و سایر ثروت‌ها آمده بودند، به ایجاد یک مستعمره دائمی اهمیت نمی‌دادند و به دلیل کمبود طلا و ثروت خیلی زود تصمیم گرفتند به خانه بازگردند. همچنین بومیان علاقه خود به تازه واردان اسپانیایی را از دست دادند. در نتیجه کلمب اقدامات سخت‌تری را انجام داد. او از سرخپوستان خواستار خراج طلا شد و همچنین زمین‌های هیسپانیولا را تقسیم کرد. بومیان را به بردگی گرفت و سبب از بین رفتن هزاران نفر از آنها گردید. سفرهای سوم و چهارم کلمب نیز نتوانست ثروت شگفت‌انگیزی را که او انتظار داشت به دست آورد. هنگامی که او در سال 1506 درگذشت، تا حد زیادی یک شکست خورده در نظر گرفته میشد. اما او اندکی پیش از مرگش گفت: به اراده الهی من دنیای دیگر را تحت حاکمیت پادشاه و ملکه قرار دادم که به موجب آن اسپانیا که فقیر تلقی میشد جزو ثروتمندترین کشورها گردید. پس از کلمب چند کاوشگر این قاره تازه کشف شده را جستجو کردند. یک ایتالیایی به نام جان کابوت توسط پادشاه هنری هفتم مأمور شد تا ببیند چه چیزی در دنیای جدید پیدا می‌کند. در سال 1498 او دومین سفرش را با 5 کشتی انجام داد، اما تنها یک کشتی به انگلستان بازگشت. سایر کشتی‌ها و خدم آنها از جمله کابوت ناپدید شدند. با این حال او ممکن است اولین اروپایی باشد که پا در جایی که اکنون ایالات متحده آمریکا نامیده می شود گذاشته است و اولین ادعای واقعی انگلستان در مورد آمریکا را به دست آورد. واسکو نونیس د بالبوآ اولین اسپانیایی و اروپایی است که دریاهای غرب دنیای جدید را دیده و از باریکه پاناما گذر کرده است. او نام آنجا را اقیانوس آرام گذاشت، زیرا به نظر می رسید بسیار آرام است. وی بعداً توسط جانشین خود در فرمانداری پاناما کشته شد. فردیناند ماژلان، کاوشگر پرتغالی که یکی از بزرگترین دریانوردان زمان خود بود، در سال 1519 یک لشکرکشی اسپانیایی متشکل از 5 کشتی را رهبری کرد. او به دنبال یک گذر سریع از اروپا به شرق و دور زدن کره زمین به عنوان نخستین دریانورد بود تا اینکه در جریان نبرد با بومیان فیلیپین جان خود را از دست داد. گروهی از افرادش در سال 1522 توانستند کره زمین را دور زده و به اروپا بازگردند. جیوانی وراتزانو اگرچه در ایتالیا متولد شد، اما توسط فرانسوی‌ها به عنوان دریانورد خبره استخدام شد تا مسیری سریعتر از ماژلان به شرق پیدا کند. در سال 1524 کرانه‌های اقیانوس اطلس آمریکای شمالی را کاوش کرد و در پی راهی کوتاه‌تر برای رسیدن به چین بود. برخی گزارش کردند که او پس از 3 سفر به آمریکا توسط سرخپوستان و یا اسپانیایی‌ها کشته شد. ژاک کارتیه دریانورد فرانسوی 2 سفر به دنیای جدید در سالهای 1534 و 1535 انجام داد و از رودخانه سنت لارنس عبور کرد و در سفر دوم خود را به محل مونترال کنونی رساند. سفرهای او به فرانسه کمک کرد تا ادعای مالکیت بسیاری از مناطقی که کانادای کنونی را در بر می‌گیرد را داشته باشد. فرانسیسکو کورنادو از اسپانیا در سال 1540 طی 2 سال جستجوی 7 شهر افسانه‌ای و ثروتمند قاره آمریکا، تگزاس، نیومکسیکو، کانزاس و خلیج کالیفرنیا را کاوش کرده و گرند کنیون را کشف کردند. آنها هرگز موفق به یافت طلا نشدند. هرناندو د سوتو، کشورگشای اسپانیایی، قبل از کشف رودخانه میسیسیپی در سال 1541 در اطراف کشورهای فعلی خلیج جنوبی جستجو کرد و در نهایت بر اثر تب در سواحل آنجا درگذشت. سر فرانسیس دریک انگلیسی، یکی از بزرگترین دزدهای دریایی تاریخ، از سال 1578 تا 1580 در سراسر جهان سفر کرد. او در طول سفر خود سواحل غربی آمریکای جنوبی و شمالی را تا ایالت واشنگتن امروزی کاوش کرد. او با بیش از 9 میلیون دلار طلا و ادویه بازگشت که بیشتر آن از کشتی‌های اسپانیا غارت شده بود. ملکه الیزابت اول به او لقب شوالیه داد. در سال 1584 میلادی سر والتر رالی مستعمره‌ای را در ویرجینیای کنونی تأسیس کرد و الیزابت اول به خاطر تلاش‌هایش به او لقب شوالیه را داد. در سال 1594 رالی برای پیدا کردن شهر طلای افسانه‌ای آمریکا به آنجا سفر کرد. او گزارشی اغراق‌آمیز از تجربیات خود را در کتابی چاپ کرد که بخشی از افسانه الدورادو شد. شهرت او همچنین به سبب معرفی تنباکو به انگلستان می باشد. خوان د اونیاتی، یک فاتح اسپانیایی که قبایل پوئبلو در جنوب غربی را فتح کرد و قلمرو نیومکسیکو را در سال 1599 تأسیس نمود. اونیاتی حتی طبق استانداردهای فاتحان هم یک مرد ظالم بود.
اما او اسب را به جنوب غربی آمریکا معرفی کرد. پس از اینکه اسب‌های اسپانیایی‌ها در طبیعت رها شدند، سرخپوستان آنها را گرفته و یا دزدیدند و چنان در شکار و اهلی کردن اسب ماهر شدند که نژادی از اسب آمریکایی به نام موستانگ یا ماستانگ به وجود آمد. ساموئل دو شامپلن، یک نقشه‌نگار فرانسوی، در سال 1603 به دنیای جدید قدم گذاشت و کاوش‌های گسترده‌ای در بخش شمال شرقی قاره انجام داد. او در سال 1608 مستعمره کبک را تأسیس کرد و همچنین به پدر فرانسه نو شناخته می‌شد. هنری هاتسون انگلیسی در سال 1609 خلیج هاتسون در کانادا و همچنین شهر نیویورک کنونی را کشف کرد. او به دنبال گذرگاه شمال غربی به هند بود، اما منطقی غنی از پستانداران خزدار پیدا کرد و به هلندی‌ها کمک کرد تا ادعای مالکیت بخشی از این قاره را داشته باشند. او پس از شورش خدمه‌اش در سال 1611 ناپدید گردید و دیگر خبری از او نشد.